در واقع ارزش گذاری اونس جهانی طلا هستم و تخصصی بازار طلا و بازار سرمایه ایران رو دنبال میکنم و کارم هست رشته تحصیلیم بوده. بازارهای مالی رو هم به عنوان مشاور سرمایه گذار و هم به عنوان مدرس و معامله‌گر و تحلیلگرش بیش از 8 ساله که دارم این کار رو انجام میدم. 5 سال فقط دارم آموزش میدم. بیش از 2000 دانش پذیر داشتم که در فضای بازار مالی الان فعالیت میکنن، نه اینکه برن خونهشون بشینن. و خدمت شما هستیم در این وبیناری که قرار اتفاقات آینده رو بررسی بکنیم. یک نبضی، یک پارامتری بدم، یعنی به قولی بخوام یک شرح بهایی بکنم از اتفاقات الان در بازار و یک دیدگاه برای آینده که چه تصمیمی باید بگیرید. درست شد؟ پس با دقت گوش بکنید. افتخار داریم در خانه مالی توسعه امسال مسیری رو شروع بکنیم که به شدت برای بنده جذاب هست و برای اولین بار در خانه مالی داره شکل میگیره. مجموعه بیش از 15 سال سابقه کار داره که در فضای آموزشی، آموزش اقتصادی، کاربری داره خفن کار میکنه. پس خیالتون راحت باشه که دارید از جای درستی یاد میگیرید و میبینید و دوستانی که افتخار داریم در کنارشون باشیم، در کنار اینکه مسیر آموزشیشون تکمیل میشه، مدرک معتبر و زبانم از ما میگیرن با تقدیر به صورت علوم که خیلی به کارشون میاد، هم تو حوزه کاریشون هم بیرون از این فضا توی در واقع ارتقای شغلیشون و توی کشورهای دیگه هم حتی به کارشون میاد که مباحث مختلفی هم هست، چون دوره‌ها و آموزش‌هایی که توی این مجموعه وجود داره خیلی طیف عظیمی رو دارن، فقط به یک بازار خاص محدود نیست عزیزان. خب سرفصل‌های این وبینار چیست؟ ما توی این وبینار چی‌ها رو یاد میگیریم؟ ما یاد میگیریم پارامترهای اقتصادی دنیا رو در لحظه بتونیم پیدا بکنیم، براش معیار بذاریم، بررسی بکنیم، به نتیجه برسونیمش و بعد از اونجا که فهمیدیم جهان چی میگه، جهان به من چه مخابره میکند، بفهمم ترند بازار جهانی کجاست. چرا که من یاد میگیرم بازار جهانی تاثیر 100% داره رو بازارهای زیر خودش، کشورهای مختلفش، و بعد از اون یاد میگیرم بیام تو بازار داخل ایران خودم پارامترهای داخلی بازار خودم رو کامل بررسی بکنم، ارزیابی بکنم و بعدش بیام پارامتری مثل دلار رو ارزش گذاری بکنم. خیلی مهمه من بدونم ارزش گذاری و این کار رو یاد بگیرم برای همیشه و پرتکرار انجامش بدم. بازار طلا و نقره رو کامل یاد بگیرم و بدونم که چطوری باید توی سرمایه‌گذاری کنم و بازار بورس ایران که خیلی ازش گریزان هستن رو بدون هیچ کار عجیب و غریب و خطرناکی بخوام با هم بیام جلو و یادش بگیرم. بسیار هم عالی. خب عزیزان از اینجای داستان به بعد گوش میکنید، با دقت نوت برداری میکنید. کلاس مهمه، مسیر مهمه، وبینار مهمه، پس دقت کن. کمتر حرف، بیشتر گوش. خب همیشه شروع ما اینطوریه آقا، ما چرا اصلا بعد برای آموزش، برای سرمایه گذاری آموزش ببینیم؟ اصلا آیا سرمایه گذاری هم آموزش میخواد؟ میگم بله. اتفاقا این میخواد که بقیه نمیخواد. تو اگه ندونی داری رو چه جوری سرمایه گذاری میکنی، چه برات آیدی میتونه داشته باشه. تو اگه استرس داشته باشی وقتی چیزو خریدی، چه ارزشی داره؟ من یه طلا میخرم رو 8200، بعد بهم میگن میره بالا، خودم که آگاهی ندارم که، بعد میخرم تا میشم 7 تومن میشه یه دفعه، بعد میترسم، بعد میفروشمش. چرا اتفاق میفته؟ من که اینقدر ولای خرید داشتم، وقتی یه شوکی میاد چرا میترسم؟ چون آگاهی ندارم، چون واسم سرمایه‌گذاری تعریف نشده، چون از ارزش‌ها بدورم. حالا سوال پیش میاد، میگه آقا در کشوری که تورم توش حاکمه و 40% تورم داره و همه چی میره بالا، چه فرقی میکنه حالا ما چه خریدیم؟ سود میکنیم دیگه. میگم ببین ما دو بخش سود داریم. یه سودی هست تو بگی از تورم چقدر روش کرده، منم بیشتر از اون بگیرم میشه سود. درست شد؟ یه بحث دیگه هست، میگه چه بازاری که من انتخابش کردم اون بازاره چه میزان رشد کرده. بعد سوال بکنی از خودت، بگی آیا بازار دیگه ای هم بود در این زمانی که من روی بازار دیگه بودم از این بازار بیشتر رفته بالا یا نه؟ اونجا قضیه مهمه. من اگه بیام بازه دارایی هایی که در ایران باب هست خرید و فروشش رو به عنوان دارایی سرمایه گذاری
از سال 97 به بعد ببینم، میگم از پایین ترین حالت مسکن بیش از 10-15 برابر شده، دلار به همچنین، شاخص کل باز خیلی بیشتر از دلار، حدودا 25 برابر، طلا بیش از 25 برابر، سکه بیش از 28 برابر، شاخص هموز یعنی شرکت‌های کوچیک بورسی بیش از 35 برابر و نقره بیش از 38 برابر شده. پس من فرق میکنه الان توی 20 سال، توی 5 6 سال اخیر نقره میخریدم و طلا میخریدم، دلار میخریدم، خیلی فرق میکنه. سود کردم اما سود اصلی نکردم از بازار، سود گنده رو از بازار نگرفتم. این خیلی مهمه عزیزان. پس آموزش میخواد، یه چیزی باید بدونی که بری نقره بخری دیگه. این که همه میرن طلا میخرن نباید معیار کار تو باشه که. شاید همه خواستن پرت بشن از یه دره پایین، از یه قله پایین، تو هم باید برچی؟ نه دیگه. صف نشین نباید باشی، نباید پیروی هر کسی باشی تو بازار، باید آگاهی داشته باشی، فرق خوب رو تو بازار بدونی. اون فردی که نقره خریده قطعا از آیکیوی بالاتری برخوردار بوده و آگاهی بیشتری داشته. همه رو آخر وبینار، حین وبینار توصیه ها بهتون داده میشه. ما هر بخش که برسیم توصیه میکنیم، خیالتون راحت. فقط دقت بکنید عزیزان، دقت بکنید. خب پیروی اسلاید قبل که اینجوریه، یعنی افرادی که میگن در این کشور که تورم حاکمه و هر چی بخریم رشد میکنه، مگه میشه تو این بلوشو ما ارتباطی هم بین دارایی ها داشته باشیم؟ همه چی گرون شده دیگه، نمیشه ارتباط پیدا کرد. چجوری مدل بسازیم؟ میگم ببین، یه مدل میخوام بهت بدم، باور کن جایی ندیدی. میخوام بهت بگم که برادر، خواهر من، شما اگر چند تا پارامتر در داخل کشور خودت بدونی، فقط قیمتشو بررسی بکنی، هیچ آگاهی هم نداشته باشی، یعنی هیچ آگاهی مالی نداشته باشی، مثلا فرض کن بی سواد. خب میگم ببین، از 97 به بعد بچه من یه لحظه یک تأخیری بدم بهتون، یک لحظه من یه تغییرات بدم بعد بیام سراغتون دوباره. ببخشید عزیزان، معذرت میخوام، الان همه چی اوکیه. صدا اومد، تصویرم اومد، من یه خورده نت رو قطع کردم، واسه کردم درست شد. خب عزیزان دل، من نگاه میکنم به قیمت پراید در سال 97 99 به 402. خب دنا، یک متر مسکن، دلار، سکه و طلا، درسته؟ میبینم همشون افزایش قیمت داشتن، همشون افزایش قیمت، درسته؟ یعنی تمام این داره افزایش. اما یک نکته مهم است، اگر من بیام یک مدلی بسازم، اون مدلم این باشد که بیام قیمت تمام این دارایی ها رو نسبت به یک متر مسکن بسنجم، دقت کن عزیز، اگه من بیام تمام این دارایی ها که بهت گفتم، قیمت پراید، دنا، دلار، سکه، طلا رو به مسکن بسنجم، جالب میشه. جالبیش کجاست؟ میگم به صورت متوسط اگر من یک پراید بفروشم میتونم 4 متر خونه بخرم. چجوری میگه آقای شهبازی اینو؟ میگم سال 97 پراید به صورت میانگین 47 میلیون بوده، قیمت یک متر مسکن در کلان شهر تهران متر 11 میلیون بوده. قیمت ها میانگین سال عزیزان. میگم ببین، اگر پراید رو تقسیم بر قیمت مسکن بکنم میشه 4.2. یعنی چی؟ یعنی 4 رو نگه دار، بیام 99 قیمت پراید 125 بوده، قیمت مسکن تقریبا 30 میلیون بوده، تقسیم بکنم 4.1، 402 به همچنین. میبینم آقا این محدوده 4 یه میانگین معتبره. پس میشه خودم چی میگم؟ میگم همیشه خدا یه رابطه بین قیمت پراید و مسکن من در آوردم. الان فهمیدم هر جایی که محاسبه میکنم در لحظه قیمت پراید تقسیم کردم، اگر نتونم 4 متر خونه بخرم باهاش، معنیش اینه خونه داره در لحظه از قیمت پراید گرونتر معامله میشه. درست شد؟ حالا اگر یک جایی بالا هست این میزان از 4 تا 4 نیمه، معنیش چیه؟
یعنی قیمت پراید از خونه گرونتره. یعنی اگر میتوانی یه خونه بخری اندازه یه پراید پول کم داری، قطعا این کارو بکن، بفروش برو خونه بخر. این میشه مثال. و این میزان نسبت به مسکن در تمام دارایی ها به صورت میانگین یکسانه. این در واقع وجود داره. فرض مثال، من میتونم با قیمت دنا همین کارو بکنم عزیزان. دنا به صورت متوسط بخوام محاسبه بکنم، نسبتش به مسکن در 97 9.9 بوده، 99 هم 9.9 بوده، 402 هم 9.9 بوده. خیلی جالبه دیگه، درسته؟ خیلی جالبه دیگه. قیمت دنا رو من تقسیم بکنم به مسکن، میبینم که در 5-6 سال گذشته این نسبت ثابته. یعنی چی؟ یعنی با فروش یک دنا من میتوانستم در کلان شهری به صورت میانگین در تهران یا شهرهای بزرگ دیگر 9.9 متر خونه بخرم و این میزان ثابته عزیزان. این میزان ثابته. این در طلا هم موجوده، در سکه هم موجوده و شما میتونی با این نبض بگیری. هیچی از اقتصاد نمیدونی یا این کاربردیه. این اسلاید ارزشمنده. من بودم اسکرین شات میگرفتم، شما رو نمیگیرم. خب بریم بعدی. میگم خب، میگه آقای شهبازی اینو گفتی اول وبینار جذاب بود، حال کردم. مثلا از این برنامه از این ورقا رو میکنیم. میگم بله پر از این، تمام استاد ما ورق آسیب موجود. میگم چیه؟ میگم ببین آقا، اگه شما میخوای اقتصاد دنیا رو بدون هیچ اضافه گویی، بدون هیچ اتفاق عجیب و غریب و دانشگاه و فلان یاد بگیری و بفهمی که بازار جهانی، تورم جهانی حاکمه یا رکود، این کارو بکن. میری تو اینترنت سرچ میکنی به فارسی یا به انگلیسی. که فارسی بلد نیست، انگلیسی بلد نیستی، گوگل ترنسلیت میزنی تراز بانک مرکزی آمریکا، میبینی روندش چجوریه. اون خط آبی رنگ عزیزم، من براتون تصویر بزرگ بکنم. این خط آبی رنگ میزان تراز بانک مرکزی آمریکاست در زمانهای مختلف. اون نمودار قرمز رنگ عزیزان من، اون نمودار تورم سالیانه آمریکاست. درست شد؟ میگم آقا رابطه اینا با هم چیه؟ خب الان ما اینا رو دیدیم، آبی قرمز، خب چیه مثلا؟ مثل نوار قلبنی بالا پایین میشه. ببین یک ارتباطی بین اینا هست. میخوام بهت نگاه تحلیلی بدم و بنویسیم. میگم هر جایی اون تراز بانک مرکزی آمریکا، اون نمودار آبیه رفت بالا، تورم هم باش میره بالا. هر جایی این نمودار آبی رنگه شیبش کند شد، نزولی شد، تورم هم میاد پایین. دقت بکن، این قضیه دونه داشته توی بازار هست عزیزان. اخیراً در 2022 وقتی من میبینم نمودار آبی رنگ اینجوری هلالی میشه، منحنی میشه، یعنی که شیبش منفی میشه، تورم میاد پایین. دیدی شد؟ تورم آمریکا بیاد پایین یعنی رکود در کل جهان حاکم شده. یعنی ایران باشی، ونزوئلا باشی، چین باشی، کره باشی، عراق باشی، تورمت پایین میاد. تو ایران هم اومد. در سال گذشته ما میخونیم، در سال گذشته تورم ایران دور و بر 32 بوده عزیزان. این فقط به ایران مربوط نیست، از بازار جهانی هم تاثیر داره. چرا؟ صادرات میکنیم عزیزان. نرخ نفت ما، نرخ میانات گازی ما، صادرات ما. خط نمودار قرمز عزیزم تورم آمریکاست، نمودار آبی تراز بانک مرکزی آمریکاست. خب میگم ببین اقلامی که ما صادرات میکنیم نرخ جهانی داره. درست شد؟ نرخ جهانی داره. یعنی چی؟ یعنی این که منی که صادر میکنم به اروپا، به آمریکا، به جای دیگه، نرخش تو جهان داره پایین میاد. پس تورم من هم پایین میاد دیگه. خیلی چیز مشخصیه. تراز بانک مرکزی بچه ها، سوال اینجاست، میگه این اولش برعکس. نه، اگه دقت بکنی نمودار آبی رنگ یک نمودار پیشروه. یعنی اول اون اتفاق میفته، بعد قرمز اتفاق میفته. دقت بکن بهش. سوالت خیلی خوب بوده حسین عزیز، آفرین بهت. اما این نکته رو باید میگفتم بهت که نمودار آبی رنگ نمودار پیشروه. یعنی اول اون بهت میگه چی میشه. حالا مصطفی جان دعوا نکنید، فرقی نمیکنه. سوال خوب بود، عالی بود. خب میگم که آفرین، همینقدر پویا باشید، دقت بکنید تا آخرش همین سوال پرسید، خودتون آگاهیتون بیشتر میشه.
میگم خب تورم آمریکا مهمه، پس چون بازار جهانی با این کار داره. میگه آقای شهبازی میتونی بهم بگی نرخ تورم آمریکا چقدر باشه خوبه، چقدر باشه بده؟ میگم ببین، این نمودار جلوی شما، این نمودار نوار قلب جلوی شما نمودار تورم آمریکاست، نقطه به نقطه از 1914 تا 2024. درست شد؟ میگم ببین، میانگین کل ادواری که آمارهاش در آمریکا مشخصه 3.2 هست. این یعنی چی؟ یعنی هر جایی تورم سالیانه آمریکا رفت بالای 3.2 آلار، یعنی بازارها رونق میگیرن، تورمی میشن، بازار بورس میاد در بازار آمریکا بالا، طلا میاد بالا، نقره میاد بالا، مسکن میاد بالا، چون رونق داره. جی دی پی ها میاد بالا، کشورها رشد بیشتری میکنن. اما از 2 برابر این عدد، 1.5 تا 2 برابر این عدد ما تورم رو بیشتر ببینیم عزیزان، تورم وارد نقاط خطرناک میشه. سیاست های پولی بانک ها وارد کار میشن، سیاست های انقباضی و انبساطی که بهتون میگم جلوتر. و بیایم اگر بیایم عزیزان، من براتون باز دوباره تصویر بزرگ بکنم، اگر بیایم 20 سال اخیر آمریکا رو، یعنی بعد از جهانی شدن اقتصاد، بعد از تأسیس WTO 1996، درست شد؟ WTO اگه من بیام این آمار رو بررسی بکنم، اگه من بیام الان میگه WTO چیه؟ الان میگه سوال میپرسه World Trade چی میشه؟ Organization، سازمان تجارت جهانی. اگه من بیام این 20 سال اخیر رو بررسی بکنم، آفرین مصطفی جان، میبینم که میانگین تورم 20 ساله اخیر آمریکا 2.5 بوده. حالا میفهمید چرا اینقدر جرمی پاول تو حرفاش میگه 2.5 تورم بینه؟ به خاطر این بیاد زیر 2.5 استیبل، خیلی بیاد زیرش خطرناکه، رکود حاکم میشه. اگر تورم آمریکا بین 2.5 تا 3.2 باشه، شرایط ایدئاله، همه چی اوکیه، کارشون میشه. فهمید چی شد؟ این آمار جهانیه، باید دقت بکنیش. خب بریم جالب‌تر. الان فکر کن اونجایی هستی که تورم آمریکا از 1.5 تا 2 برابر میانگین خودش بیشتر شده، باید چیکار بکنی؟ یا فکر کن تورم آمریکا از 2.5 پایینتر اومده، رکود شده، باید چیکار بکنی؟ بانک مرکزی آمریکا، بانک مرکزی آمریکا این کار رو کنترل میکنه. کنترلش چیه؟ میگه اگه خیلی بالا بود به میانگین میرسونمش، اگه خیلی پایین بود میارم بالا به میانگین میرسونمش. چجوری این کارو میکنه؟ میگه ببین، یک ابزاری هست در تمام دنیا، نرخ بهره. چیه نرخ بهره؟ میگه ببین، دولت یا بانک میگه یا پول دست منه یا تو بازاره. اگر بخوام بره پول تو بازار، نرخ بهره رو میارم پایین. معناش چیه؟ میگم ببین، عرضه هر چیزی زیاد بشه، ارزشش چی میشه؟ میاد پایین. درست شد؟ نرخ بهره عزیزان هزینه نگهداری پول، معنیش هزینه پوله. میگه اگه پول دست من نیست دست توه، پس چون دست من نیست هزینه پول ندارم دیگه، نگهداری ندارم که، میارم پایین، دست تو باشه. از تو بخوام بگیرم چیکار میکنم؟ نرخ بهره رو میدم بالا، ازت جمعش میکنم. یه سری اتفاق میفته، اگه نرخ بهره رو بدم پایین، دست تو پول بیاد، پول هرچی تو بازار بیشتر بچرخه، آفرین انبساطی بهش میگن، هرچی پول تو بازار بیشتر بچرخه، به خاطر اینکه من نرخ بهره رو آوردم پایین، گردش دارایی ها میره بالا، تورم شکل میگیره. هرچی من پولو بیارم سمت بانک، یعنی نرخ بهره اینترست ریت بالاست، گردش پول کنده، کسی نمیتونه وام بگیره، سخته، تولید چرخش میخوابه، هزینه ها میاد پایین چون قیمت ها میشکنه. پس آدم ها میرن رو مود پسنداز، میرن تو بانک، میرن طلا میخرن. بعد چی میشه؟ قیمت ها میاد پایین، تورم هم میاد پایین. آفرین. حالا
میگم بگو ببینم پیش بینی تو چی از سال بعد؟ میگم پیش بینی بانک جهانی و ارگان‌های جهانی اینه همچنان سال 2025 و 2026 رو سال دیدن که میخوان تورم رو کنترل بکنن، چون قطعا نمیتونن با این تعرفه هایی که ترامپ گذاشتن تورم رو کنترل بکنن. پس امسال هم سال پرخطری هست. این شد دیدگاه من از جهان روبروی خودم. فعلا چیز خفنی توش نمیبینم که امیدوار به آینده باشم. پس دقت میکنم وقتی همچین سناریویی هست خیلی باید محتاط باشم. خیلی باید محتاط باشم. باید بیشتر دقت کنید دیگه. برگردم که خب میگه ببین یه پارامتر دیگه من بگو ببینم چیه. میگم ببین اوراق بانک اوراق دولت آمریکا، اوراق دولت آمریکا این کارو باز میکنن. آمریکا یه قانونی داره، میگه من کشوری هستم که پشتوانه اقتصادی قوی دارم و کشورهای دیگر جهان میتونن بیان به خاطر امنیت این اوراق منو بخرن. اوراق چیه؟ بانک مرکزی آمریکا هر سال به تبع نیاز به دارایی که داره میاد بقیه رو در تامین دارایی خود، تامین بدهی خود شریک میکنه. میگه ببین من یه پولی میخوام، معادلش چند تا کاغذ چاپ کردم. این کاغذی که چاپ کردم یه قیمتی دارن، این نرخ بازدهی دارن. درست شد؟ تو از من بیا اینو بخر. و مطمئن باش چون من اقتصادم خیلی قویه، مطمئن باش که این سود به دست تو میرسه. یعنی اگر اوراق منو خریدی قطعا سودشو میگیری، فکر نکن بهش، من خیلی قویم. پس این امنیتی که حاکم کرده باعث میشه تمام کشورهای دنیا برن اوراقشو بخرن. درست شد؟ حالا میگه وقتی حالا همتون اوراق منو خریدین یه قانون هست نانوشته. یه قانون چیه؟ میگه نرخ بازدهی این اوراق که تاثیر میگیره از نرخ تورم و نرخ بهره باید بین 1.5 تا 2% باشه. یعنی تمام دنیا باید از من که این اوراق چاپ میکنم 1.5 تا 2% بگیرن، حالم بکنن، غر نزنن. درست شد؟ پس جهانی استیبل هستش که از نگاه آمریکایی، از نگاه اقتصاد آمریکایی جهانی استیبله که توش اوراق آمریکا با نرخ بازده 1.5 تا 2% معامله بشه. تا اینجا اوکی؟ این مسئله خیلی مهمه، اینو باید خیلی بیشتر برید داشته مطالعه بکنید. من فقط بهتون یه هینت دادم. خب آقا جهان گفتی فهمیدیم، بیا تو ایران. میگم ببین توی ایران کار زیاده، انقدر ماشاءالله مسئولین تپه گذاشتن، کار زیاده. میگه چیکار کنیم؟ میگه ببین برای هر ایرانی از نون شب واجب‌تر اینه که بودجه سال کشور خودش رو بخونه عزیزان. اتفاقا ما فردا هم توی خانه مالی دوره همی داریم که میایم این قضیه رو بیشتر باز میکنیم باز. اما نمودار پیش روی شما عزیزان من، نمودار پیش روی شما، سوالتون رو آخر وقت، نمودار پیش روی شما داره میزان بودجه هر سال نشون میده. این نمودار لاین چارت در واقع نارنجی رنگ نمودار میزان بودجه در هر سال هست. نمودار خاکستری چیه؟ میزان تغییرات هر سال نسبت به سال قبله. اگه دقت بکنید دهه 90 دهه‌ای بود که میزان تغییرات هر سال بودجه هی میرفت بالا. سوال بودجه بره بالا معنیش چیه؟ دولت داره ظرفش رو گنده میکنه، میخواد بیشتر هزینه بکنه، پس تورم هم بیشتر میشه در ایران. درست شد؟ از یه سالی به بعد اون تغییرات شکسته میبینیم، خاکستری شکسته. معنیش چیه؟ یعنی دولت افزایش بودجه میده اما از تورم کمتر. یعنی اومده تغییراتش رو آورده پایین. بنده معتقدم در سال آینده دولت از پیشبینی خودش بیشتر مجبوره بودجه بذاره با تامین مالی که میخواد از اوراق بکنه. حالا میپردازیم بهش. اما 401 سالی بود که دولت اومد گفت ما باید به عنوان جمهوری اسلامی ایران بخش عمده ای از درآمدهامون رو ببریم تو مالیات. چرا؟ چون دولت ها 3 جور عزیزان، 3 جور منبع درآمد دارن. حالا دیگه
سه جور منبع درآمد دارن. جور یک چیه؟ مالیات. این جور یک باید استمرار داشته باشه، باید وزنش تو درآمدهای ما بالا باشه، چون تمام دنیا دارن با این میرن جلو. کشورهایی که نفت ندارن، گاز ندارن، چیکار میکنن؟ چجوری درآمد دارن؟ مالیات میگیرن. خب روش دوم چیه؟ یا جور دوم چیه؟ صادرات. صادرات نفتی و غیر نفتی. سومین چیه؟ تامین مالی. برم اوراق چاپ کنم مثل آمریکا، مردم بخرن. حالا اقتصاد من قوی تر باشه، اوراقم خریدارش بیشتره، اقتصاد من ضعیف باشه، هیچ کس نمیخره، بدبخت میشه. خب حالا میگم ببین این بودجه‌ای که ما حرف میزنیم ازش، این بودجه بخش عمده‌اش عزیزان، وقتی دولت بودجه عمومی باز میکنه معنیش چیه؟ میگه ببین بخش زیادیش هزینه های دولته. هزینه های دولت چیه بخش عمده‌اش؟ حقوق و دستمزد. یعنی بخش عمده ای از هزینه های دولت میشه حقوق و دستمزد عزیزان ده. پس من اگر بیام هزینه‌های جاری رو که همون حقوق دستمزد هست به دلار بسنجم، میبینم که یک دهه با دهه بعد فرق میکنه. معنیش چیه؟ میگم ببین دهه 80 رو ببین، دهه 80 از 21 میلیارد دلار رسیدیم به 65 میلیارد دلار. هر سال افزایش. یعنی چی؟ یعنی درآمد حقوق کارکنان دولتی و کارمندهای بخش خصوصی مثلا نسبت به دلار خوب بوده وضعشون. اگه یادت باشه پدر مادرهای ما میگفتن تو دهه 80 پسرجان دخترجان برو کار دولتی بکن، کاری که بیمه داشته باشه. چرا اینو میگفتن؟ چون میدیدن که وضع کارمندا خوبه، کارمندهای دولتی، معلمها ماهی یه بار، فصل یه بار سفر خارجی میرفتن. چرا؟ چون اینجوری بود. اما دهه 90 که شروع میشه این قضیه عکس میشه. یعنی نرخ دلار به قدری میره بالا اما موازات اون هزینه ها و درآمدهای دولت نمیره بالا. عصر کسب و کارهای خرد تو ایران شروع میشه. هر کی مغازه زد برد. حتی بهت این بودجه یاد میده چجوری بخوای کار انتخاب بکنی. اما جالبه از 1400 به این ور، حتی 99 به این ور، اتفاقی که میفته خیلی جالبه. هم بخش خصوصی هم بخش کارکنان دولتی نسبت به دلار افت پیدا میکنن. چرا؟ چون سطح عمومی جامعه درآمدش افت پیدا کرده، کسی نتونه بخره که دیگه. پس تا شدی. خب گفتی آقای شعبازی از 401 به این ور کشور مالیاتی شد. میگم ببین نسبت هزینه ها یعنی نسبت حقوق ها به درآمد مالیاتی شده 50%. یعنی کسب و کارداری اگه تا الان مالیات نمیدادی از حلقومت میکشه بیرون، میگه مال منه، سهمتو باید بدی. اگه خونه خالی داری توش مستاجر نمیدی، میگه سهمتو بده ببینم. قصد مفخوری. دولت سویچ کرد. افرادی که با دولت سویچ نکردن هی تو خواب زمستانی موندن قطعا ضرر میکنن که طی 2 سال گذشته کسب و کارها و بازاری هایی که سنتی بودن ضرر کردن. هر کی از 99 به این ور از تورم سود گرفت پس داد و پس خواهد داد اگر ادامه بده. پس خیلی قضیه مهمیه. حالا ما نمیخوایم وارد بشیم کسب و کارها، ولی کسب و کارها خودشون دنیایی دارن. خب آقای شهبازی گفتی سومین محل درآمد یک کشور فروش اوراقه. اما اینو بدون دوست من، اگر سهم فروش اوراق از بودجه بره بالا چون داره چاپ پول میکنه دولت، چه اتفاقی میفته؟ تورم ایجاد میکنه. یعنی در سالهای بعد تورم ایجاد میکنه. اگر دقت بکنید از 97 تا 98 در یک سال اوراق نسبتشون به بودجه از 16 به 40 رسید. حدوداً 3 برابر شد. درست شد؟ یعنی چی؟ یعنی قطعاً 99 تورمش قرار بیداد بکنه که کرد.
اما اگه دقت بکنی از 401 به این ور تورم که کاهشی شده، آفرین، ارزش پول میاد پایین. تورم کاهش شده، یکی از دلایلش این بود که حداقل دولت اومد نسبت فروش، یعنی سهم اوراق رو، سهم درآمد اوراق رو آورد پایین. حداقل یه پول زیاد نکرد. این خودش خیلی هنت خوبی بود. بماند که تورم در جهان هم کاهشی بود، تورم ما اومد پایین، اما همیشه ثابت نیست این قضیه، مکانیزم باید تکرار بشه. خب میگه آی شهبازی بحث خونه چی میشه، حمل و نقل چی میشه، زمین و ساخت و ساز چی میشه؟ میگم ببین تو بودجه اینم هست، اگه بودجه رو بخونی با سالهای گذشتهش مقایسه بکنی یه چیزی کلی دستت میاد، یه سری کارا رو نمیکنی. میگم چی مثلا؟ میگم ببین دهه 80 زمان آقای احمدی نژاد این میزان، یعنی میزان بودجه عمرانی به کل بودجه بیش از 25 بوده. یعنی چی؟ یعنی 1/4 بودجه کشور سهم زیرساختی داشته. ساخت و ساز میکردن، حمل و نقل میساختن، کارخونه نو میکردن. درست شد؟ و این خودش رو در دهه 90 نشون داد. اما به مرور این قضیه افت پیدا کرد. ما تحریم شدیم، هی از هزینه هامون زدیم. ببین چی شد؟ این سهم در حال حاضر زیر 12%. یعنی دولت کمتر از 12% از بودجه خودش رو خرج عمرانی میکنه. این افتضاح دیگه. زیرساخت نداریم و این خطرناکه. این استهلاک رو میبره بالا. این خطرناکه، یهو جمع میشه، یهو بزنه بیرون، انفجار به وجود میاد. خطرناک. خب آقا یه خورده واسه من قضیه رو ریسک کن. ما که تحریمیم چجوری نفت میفروشیم؟ اون درآمد نفتی ما رو کی ایجاد میکنه؟ میگم چین از ما نفت میخره. میگی مگه نگفته ترامپ ما رو تحریم کرده؟ میگم بله، اما چین داره غیر مستقیم و غیر رسمی از 2 بندر دیگهش از ما نفت میخره. همچنان هم نفت میخره. دقت بکنی اواخر 2024 که همون انتخابات آمریکا بود، چی شد؟ سهم فروش نفتی ما اومد پایین. تو تعرفه گذاشته بود، همش خبر منفی میداد و تحریم میکنیم و میکنیم و میکنیم و اینا. فروش اومد پایین، اما به مرور که اومد نشست تو کاخ سفید، چین گفت بابا ما میخریم همچنان. چیکار میخوایم؟ تعرفه میخوای بذاری؟ بازم ما میخریم. تا موقعی هم که ما نفت بفروشیم اوضاع بد نیست، اما دقت بکنید فروش نفتی تو پارامتر داره. درآمد نفتی با هم بحث نکنید. دقت بکنید چی میگم. این حرفا رو ول کنید خاله زنکه. حرف رو دقت کن. میگه درآمد نفتی دو تا بعد داره. بعد افزایشش از لحاظ قیمت نفت خواهد بود یا حجم عرضه. میگم حجم عرضه فعلا خیلی روش نکرده، اما قیمت کاهش پیدا کرده. پس دولت باید در پیش بینی های خودش بدونه و لحاظ بکنه که تعرفه های ترامپ در قیمت نفت تاثیر مستقیم میذاره، کاهشی میشه. باید بره دنبال جایی که دنبال سهم بازار بره، هر میشه زیاد بکنه، وگرنه از محل درآمدی بهش چی نمیرسه. که اینم فهمیده سهم مالیات رو پررنگ کرده 2 ساله. پس این از این. پس دولت یه خورده آگاهیش رفته بالا از قضیه. خب میگم بگو ببینم آقای شعبازی که آمار داری به ما میدی و خوب صحبت میکنی، بگو ببینم این حجم صادرات کشور و بالعکس واردات اون چقدر تغییر کرده. میگم ببین در حدود 90% از سال گذشته، یعنی 10 ماهه سال گذشته 403 میزان صادرات ما، ببینید اینجا میزان صادرات ما نسبت به 402 افزایش پیدا کرده، اما همچنان در مجموع از وارداتمون کمتره. نکته طلایی: کشوری که میزان وارداتش از صادراتش کمتر باشه تورم داره. چرا؟ چون وارد کننده ارز میخواد، تقاضای ارز میره بالا، دلار گرون میشه. هر وقت شما صادر کردی یعنی ارز وارد کردی تو کشور، عرضه ارز زیاد میشه، دلار قیمتش میاد پایین. یعنی آقای روحانی دلار ثابت نگه داشت، فروش نفتیش خوب بود، تو برجام بود، خوب میفروخت، دلار پایین بود. اما چون بازار میدونست که
بعد از برجام فروش در زمان برجام تکرار نخواهد شد، خیلی بهش وزن نداد. یعنی 4 سال بعد هرچی رفته بود پایین مونده بود و رفت بالا. پس تکرار پذیری خیلی مهمه. خب آقا یه مقوله مهمی هست به نام سیاست‌های پولی. دو قضیه مهم وجود داره. یک، پارامتر نقدینگی، پارامتر شبه پول. عزیزان همینجا با هم یاد بگیریم اگه نمیدونیم. نقدینگی، پارامتر نقدینگی پارامتر پایه پولی. معذرت میخوام. همینجا یاد بگیریم بچه ها همیشه نقدینگی از پایه پولی بیشتره. چرا؟ اسمش روشه، یه پایه پولیه، بهش میگن بیس مانی، پایه پوله. بانک مرکزی اینو ایجاد میکنه. نقدینگی یعنی یه میزانی ضرب در پایه پولی که بهش میگن ضریب فزاینده. این نقدینگیه. نقدینگی رو بانک ها ایجاد میکنن. درست شد؟ حالا میرسیم اینکه پایه پولی چه تاثیراتی میگیره و اینا، اما اینو یاد بگیریم عزیزان. نقدینگی دو تا پارامتر داره خیلی مهمه، بهش میگن پول و شبه پول. پول و شبه پول. پول چیه؟ به سپرده‌های جاری، قرض الحسنه کوتاه مدت بدون سود میگن کش نقد، میگن پول. یعنی یک بخشی از اون پول از نقدینگی پول دیگه. اما بخش دیگرش که بیشترین حجم از نقدینگی داره میگن شبه پول. شبه پول چیه؟ میگه مثل پوله اما در قالب سپرده مدت دار، سپرده که بهش سود تعلق میگیره، بالای 1 ساله، بلاک میشه، خیلی سریع پول نیست، شبیه پوله. خب میگم این نکته بهم بگو اولش. آقا یعنی چی؟ یعنی اگر تاثیرش چیه رو تورم؟ میگم هر جا سهم شبه پول از گذشته خودش کاهش پیدا کرد یعنی تبدیل شده به پول. دقت کن، اگر سهم شبه پول کم بشه، پول اضافه بشه، تورم ایجاد میشه. چرا؟ چون پولی که بلاک شده میاد وارد بازار برای خرید کردن. درست شد؟ پس تورم زاست. پس مهمه. آقا عددش چنده؟ میگم تا الان نسبت پول به نقدینگی در 403 به صورت میانگین 24 تا 25 بود. هر جا دیدی گزارش بانک مرکزی اومد که هر 2 ماه یه بار میاد، 1 ماه یه بار میاد، سایت cbi.ir بانک مرکزی آمریکا، سنترال بانک آف ایران میاد، چی میشه؟ نگاه میکنم، تراز بانک مرکزی رو نگاه میکنم، نقدینگی رو نگاه میکنم، گزارش ها رو میخونم، اگر از 25 بیشتر شد میترسم. خطرناکه. پس خطرناک. آقا تو اسلاید قبلی گفتی پایه پولی، بگو ببینم تاثیراتش چجوریه، اصلا چجوری شامل میشه؟ میگم ببین دولت میره نفت میفروشه، فرض من ایرانم میرم نفت میفروشم، نفت که فروختم به من دلار میرسه. حالا یا این دلار نقدی بهم میرسه در لحظه، یا وعده وعید میدن که قراره برسه. من در لحظه چیکار میکنم؟ میگم آی بانک مرکزی تو فکر کن من بهت اینقدر دلار دادم، تو معادلش برا من تو حسابم ریال شارژ کن. چرا؟ چون من بتونم هزینه جاری رو پرداخت بکنم. درست شد؟ به زمانی که بانک مرکزی معادل دلاری که از دولت گرفته سپرده ریالی شارژ میکنه و بانک مرکزی این پول رو وارد چرخه میکنه، پایه پولی عزیزان ایجاد شد. این یک نوعش. نوع بعدیش چیه؟ بهش میگن خالص دارایی‌های ارزی که دولت بانک رفته بالا، یعنی دلارش بیشتر شده. نوع بعدیش چیه؟ مطالبات یا اضافه برداشت دولت از بانک مرکزی. میگه من n تومن سپرده دارم، از تو n به اضافه 10 وام میخوام. خب مطالبات بیشتر میشه، باید پرداخت بشه دیگه، بانک پول چاپ میکنه باز. پس این میشه پایه پولی. تاثیرش چیه؟ پایه پولی زیاد بشه نقدینگی زیاد میشه، نقدینگی زیاد بشه تورم زیاد میشه، بعدش دلار زیاد میشه، بعد پول گردش میشه. این هم تاثیرش.
به ادوایس هم میرسیم، به توصیه هم میرسیم. دقت کن، اول بدون چه خبره، بعد توصیه تو چی بخریم چی بخریم. صبر کنید. خب آقا، در حال حاضر این گزارش رو آپدیت بکنیم، حدوداً 10,000 میلیارد ریال پول نقدینگی به ریال در جامعه هست. وای زیاده، هر سال داره زیادتر میشه. میگم اگه به دلار بسنجی اتفاقا نقدینگی کشور ما نسبت به 10 سال قبل خیلی کاهش پیدا کرده، نصف هم کمتر شده. خب این خطرناکه ها، این خطرناکه. اگه رو کوتاه به خاطر اینه. پس این قضیه رو جدی بگیر. در حال حاضر حدودا 120 میلیارد دلار نقدینگی کشور ماست. اگه میخواید از این عدد حس بگیری، اینو باید بدونی: 20 میلیارد دلار هزینه، یعنی میزان گردش پول در اقتصاد فضای آنلاین بیزنس های ماست در ماه. پس ما داریم با 10% نقدینگی، یعنی 10% از نقدینگی کشور در طول یک ماه میچرخه، 90%ش نمیچرخه. 120 میلیارد دلار نقدینگی کل کشور من هست. کسب و کارها، اقتصاد کشور من در ماه طبق گزارش شاپرک 20 میلیارد دلار در ماه تراکنش ها و گردش مالی ما هست در بیزنس های آنلاین. یعنی در ماه 10% حدوداً، بخوایم حساب بکنیم کمتر از این بخوایم بگیم دیگه، یه بخش زیادی از پول ثابته، اصلا تکون نمیخوره، در گردش نیست، پول نیست تو بازار. این قضیه خیلی به کسب و کار فشار میاره، به تولیدی فشار میاره، به اون دلال ماشین فشار میاره، چون پولی نیست تو بازار بچرخه. خیلی مهمه. آقا تورم ایران اگر بخواد زیاد بشه، ما چجوری قبلش بفهمیم؟ میگم ببین، دو شاخص وجود داره. تورمی، یک از دیدگاه مصرف کننده، یک از دیدگاه تولید کننده. مصرفیش اینجوریه: تولید کننده تورمش بره بالا، قطعاً بعد از اون مصرف کننده میره بالا. درست شد؟ پس این قضیه خیلی مهمه. آقا تورم در ایران رو بخوایم بگیم میانگینش چقدر باشه خوبه؟ 2%. در شرایط فعلی از 2% بیشتر بره اوضاع بیریخته. دقت بکن، اوضاع بیریخته. آقا رابطه مسکن چی میشه؟ ببین، مسکن با دلار رابطهشون یکیه، اما میزان حرکات یکی نیست عزیزی. و 2 سال اخیر میزان بازدهی مسکن به دلار منفی بوده، امسال هم همینچنین خواهد بود. اگر حد توافق بشود ممکنه یه خورده بهتر بشه، اما اگه توافق نشه میزان بازدهی دلاری مسکن همچنان منفیه. جذاب برای سرمایه گذاری مازاد قطعا نیست. اما اگر کسی میخواد الان صاحب خونه بشه، اندازه خونش پول جمع کرده و خونه نداره، قطعا باید خونه بخره ها. الان خونه ارزون شده، باید خونه بخره. این نکته مهمش. حالا چرا میگی آقای شهربازی واسه سرمایه‌گذاری مناسب نیست؟ میگم ببین، از دید کلان پارامتری داریم به نام صدور پروانه‌های ساخت. در سال جاری نسبت به سال قبل حدوداً 60% کاهش پیدا کرد. یعنی سرمایه گذار در حوزه مسکن وجود نداره. و یک نکته دیگه بهتون که خیلی مهمه: تهران دیگر پایتخت تجاری کشور نیست. چرا؟ چون سهمش در مسکن به شدت افت کرده. به شدت افت کرده عزیزان. این نمودار رو نگاه بکنید. نسبت تعداد پروانه‌های احداث تهران هست به کل کشور. این نمودار قرمز رنگه این پایین هست، اون میله های آبی هم که کل کشوره. تهران سطحش اومده رسیده به از 10 سال قبل پایین‌تر رسیده. یعنی عملا سرمایه گذار در بخش مسکن در تهران وجود نداره. جایی که مسکن رشد نکنه یعنی تولید رشد نکرد. پس سرمایه گذار مسکن میره سمت جاهایی که تولید رونق بیشتری داره. لازمه تولید چیه؟ آب، برق، گاز، جغرافیای مناسب. شمال کشور، جنوب کشور، اینجور جاها. بخش غربی کشور که منابع خوبی داره. پس دقت بکن. آقا این دلار در ایران
مدلی هست که ما بتونیم اول سال برای آخر سال ارزش گذاری بکنیم؟ میگه بله، ما بالغ بر 8 سال داریم این کار رو میکنیم. میگه آقای شهبازی مدل شما برای 2 سال قبل چی به شما ارائه داد؟ میگم در 402 مدل من که سناریو بیس هست و از چندین روش استفاده میکنه، گفت چون شرایط نرماله و شرایط نرمال میشه این حد وسط اینجا، این میشه خیلی عالی، این نرمال وسط. سمت راست میگه پیش بینی های شرایط خیلی سخت سال گذشته، همین امسال. میگم به من گفت مدل من اول 402، یعنی ابتدای فروردین ماه 402 به من گفتش که دلار در انتهای 402 معادل 59 تا 63 هزار تومان افزایش پیدا میکنه که شد. اگه برید همین الان تو گوشیتون سرچ بکنید دلار آخر اسفند 402 چقدر بوده، به این عدد میرسید و میبینید چقدر این عدد دقیقه. حالا آقای شهبانی سال قبل تا سال 3 چی؟ ببین سال قبل رو ما در تمام در واقع کانال های خودم، سوشال خودم، جاهایی که تو سمینار میرفتم گفتم آخر 403 عدد دلار 95,700 تا 102,200 تومان ارزش داره. این اون الان نیست و دقیقاً شد. خب آقا امسال چی؟ میگم 404 هم سناریوی سخت داره، دلار از 126,000 تومان تا 134,000 تومان در انتهای سال میارزه. یعنی چی؟ یعنی دولت بیاد سرکوب بکنه، بریزونتش، نگهش داره، بالاخره اون عدد میرسه. پس یعنی چی؟ باز دوباره اگر دیدم دلار داره زیر ارزش خیلی معامله میشه، میرم سمت دارایی های دلاری محور میخرمشون که به ارزش برسه. این خیلی مهمه، باش کار داریم. باش کار. طلا چی های شهبازی؟ میگم طلا هم در ایران یک نمونه دارایی دلاری محوره. طلا در ایران از اونس جهانی و دلار تبعیت میکنه، یعنی اگر اونس بره بالا طلا میره بالا، اگر دلار بره بالا طلا میره بالا، اگر جفتش با هم بره بالا طلا خیلی بیشتر میره بالا. پس شما باید بدونی که در چه سالی چه شرایطی طلا خیلی خوبه. اینجا هم خیلی معمولیه، اون زمانی که هم اونس میخواد بره بالا مثل پارسال، هم اونس میخواد بره بالا هم دلار، بهترین موقع طلا خریدنه. اون موقع از دلار خیلی بهتره که شد 100% بازدهی ساخت. آقای شهبازی امسال چه خبره؟ چیکار بکنم؟ میگم ببین برای اولین بار در کشورمون اومدیم، جهان رو خبر ندارم، در کشور بنده کارم چون اینه، تحصیلم رو این بوده، اومدیم روشی رو برای ارزش گذاری اونس جهانی طلا به دست آوردیم. ارزش گذاری که شما اگر بخواید با دیلی ببینید آخر اواسط هر سال یا اوایل هر سال که شرکت های بزرگ جهان گزارش میکنن. ما اون روش رو آموزش دادیم و کار کردیم حرفه‌ای که بدونیم اونا چقدر میگن، حتی دقیق‌تر از درست شد. میگه آقا مثال بزن، میگم بیا رو نمودار ببین از 2015 تا الان ارزش اونس جهانی رو به دست آوردم. این خط قرمز رنگ در هر بازه یک ساله نشون دهنده ارزش عزیزان. هر جایی که ابتدای سال این ارزش کجا هست؟ میانگین ارزش قیمتی انتهای همون ساله ها، یعنی ارزش باید در انتهای سال به اون برسه. اگر میبینی بعضی از سالها مثل 2016 ابتدای سال وسط سال به اون ارزش رسیده، یعنی داره گرون معامله میشه، پس میاد پایین. اگر یه سری سالها زیر ارزش داره مدام معامله میشه، معنیش چیه آقای شهبازی؟ یعنی اینکه طلا مفته، بخر. حداقل از لحاظ اونس مفته، رشد نکرده، پس میگه بخر. ببین 2017 و 2018 بهترین فرصت های خرید طلا بود. چه سالیه؟ حدوداً میشه سال 97 96 و اواسط 98، یعنی بهترین موقع که دیدی ترکی رفت بالا و هر کس اون موقع خرید اصل برد مال اون بود. بعدش چی؟ میگم سال
22 و 2021 خیلی خوب بود. هر کی خرید بازم برد. آقای شهبازی امسال چند بود؟ بارها و بارها به عزیزان که توی کانال ما بودن گفتیم اونس جهانی به ارزش داره معامله میشه. نموداری که شما آخر میبینید واسه یک ماه قبل عزیزان، ارزش پایینترش داشت، پایینتر از ارزش معامله میشد، به ارزش رسید بعد ریخت. به ارزش، یعنی به ارزش رسید و بعدش ریخت. خیلی جالب. اونجایی بود که ما در وبینارها میگفتیم که آقا 8200 گرونه واسه این قیمت ها، حباب داره نخرید. رفتی خریدی ضرر کرد، پای خودته. اما یاد میگیری که ابتدای هر سال آخر سال ارزش گذاری بکنی، بدونی کی بخری چقدر باید به صرف است. شد؟ عالی عالی. آقا یه روش دیگه هم بگو، بخوام مقیاس بذارم. میگم بازار آتی بورس الان داره حدودا از ابتدای سال داره طلا رو با سررسید برج 8 با دلار 127,000 تومان میخره، 113,000 تومان میخره عزیز من. یعنی انتظار بازدهی در دلار داره، در طلا هم داره. پس این میشه این مقایسه. پس وقتی من میگم مدل ارزش گذاری 126 خیلی بیرا هم نمیگم، خیلی بیرا هم نمیگم. خب میگه آقا طلا، این طلاه فقط طلای فیزیکی؟ میگم نه، طلای 18 عیار، سکه امامی، نیم سکه، ربع سکه، صندوق های طلا که دو نوع هستن، شمش محور، سکه محور، سهم طلا، فزر خفن یادش میگیریم. اینا هر کدوم بازدهی دارن، هر کدوم ریسک دارن، هر کدوم یه جای خوبن یه جای بد. وقتی گفتن طلا بخر، نرو فقط طلا فیزیکی بخر. نقد نمیشه به راحتی که. آقا زدیم و بمباران شد، چه میدونم برقا رفت، یه اتفاقی افتاد، یه چیزی شد، من پولم باید نقد بشه تو بازار یا نه؟ پس من باید در طیفی از طلا سرمایه گذاری بکنم. آقا دوز زیاده، میخوام 1 کیلو شمش بخرم بذارم تو خونم خطرناکه، بذارم تو بانک خطرناکه، میدوزن، چیکار کنم؟ پس طیفی از سرمایه گذاری، ریسک پایین، بازدهی مطلوب، نقدینگی جالب، این مهمه. خب آقا بازار بورس، خیلی از این بازار مینالن چون تخصصشو ندارن. بازار بورس سرمایه گذاری الان به توصیه میکنم چی بخری، کی بخری، چجوری بخری، حال کنی، عشق کنی. میگم بازار بورس تبعون میخواد، باید یادش بگیری، زبونش بفهمی. کار خیلی جذابی هم هست، خیلی هم جذابه. بازار بورس آپشن داره، یعنی بازار بورس بازار آپشن توش وجود داره که تو میتونی دارایت بیمه بکنی، یعنی از ریزش ها هم سود بگیری مثل کریپتو. چرا نکنی؟ فقط سهام خریدن نیست، صندوق هست، هلدینگ هست. و تو اگر بدونی چی و چه جوری بخری، ما با تمام بازارها کار داریم، با تمام بازارها کار داریم. نه با هیچ کدوم ازدواج میکنیم، نه با هیچ کدوم مشکل شخصی داریم. همشون تو یه جای عزیزن. یه فصل این خوبه، یه فصل این خوبه، یه بعضیشون باید اینوست کرد توش. نگاه داره. شرکت داریم 10% در سال گذشته ریخته، شرکت داریم 200% رشد کرده. کدومش باید بخریدی؟ چجوری پیدا میکردم اینو؟ این آگاهی میخواد. آقا بورس چرا در 2 ماه گذشته قبل از سال رشد کرد؟ چون دلار نیمایی فاصله‌اش رو با دلار آزاد کم کرد. نکته بنویس، هر جایی دلار آزاد رفت بالا، پشتبندش دلار نیمایی نرفت بالا، بورس وامیسته. اگه به اندازش با یه فاصله خوبی کمتر از 20% رفت بالا، بورس رشد میکنه. چرا؟ چون بیش از 70% بورس ایران صادرات محوره، کامودیتی بیسه، با دلار سر کار داره. اگه دلار نیمایی بره بالا، فروش بیشتر میشه، سود بیشتر میشه، پی وی میاد پایین، جذاب میشه، میخرن. کدوم دلار؟ دلار نیمایی، نه آزاد. آقا شهبازی همه میگن بورس عقب افتاده است، نمیدونم بورس فلانه. خب بخواد عزیز من، به خاطر اینکه بورس همیشه خدا دلار نیمایی توش به کار میره و دلار نیمایی همیشه از دلار آزاد پایین‌تره. این طبیعیه دیگه. اما شرکت های مختلفی مثل سیمانی ها عزیزان،
مثل سیمانی ها در سال گذشته از طلا بیشتر بازدهی ساختن. اینو باید میخریدی. هنر میخواد صنعت انتخاب بکنی. الان نگاه بکن، این صنایع بازار در 6 ماهه گذشته سال 403 از مهر ماه تا اسفند ماه بازدهی صنعت بانکی، بانک داشتیم از اینم بیشتر رشد کرده. این میانگین صنعته، تو 6 ماه 112% رشد کرده، تو 6 ماه فقط از طلا بیشتر بوده. صنعت هم داشتیم زغال سنگ 2% رشد کرده، نابود شده. خب باز تو مهمه چی میخری، داری چی رو میخری؟ همه تو خودرو، خساپا، خیمستر، همه نابود. چیز خوب بخرید. انتخابش هنر میخواد، برآوردش هنر میخواد، باید یادش بگیری، یادت میدم. خب بیام عقب‌تر. آقا بورس امسال رشد کرد، 99 نشه بریزه. میگم 99 بنده خدا پی بی ای بازار، یعنی بازگشت سرمایه بازار رو 30 بود، بالای 30 بود، الان زیر 7. چیش با اون قابل قیاسه بنده خدا. این حرفو نزن. چی بخریم آقای شهبازی؟ تو الان موندیم دیگه، دم شما گرم. چی بخریم؟ سفارس، هلدینگ سیمانی سفارس. اگه تا الان موندی گوش کن، هلدینگ سیمانی سفارس الان به شدت جذابه. چرا؟ سفارس یه هلدینگیه که سیمان میخره و سود نقدیش حدودا 100%، یعنی هر سال 100% سودش رو توزیع میکنه به سهامداراش. خب در شرایطی که الان باز شده 14 تا 15% زیر قیمته. یعنی شما اگه شنبه تو صفحه خریدش هم باشی بازدهی خودتو میگیری. یعنی 10% تا 15% تا 20% حتی، بستگی به بازار داره، سود بدون ریسک تو این سفارس خوابیده. آقای شهاب توافق شد کدوم سهمو بخریم؟ صنعت بانکی به شدت جذاب، خودرو، قطعات خودرو به شدت جذاب، پالایشی به شدت جذاب، فلزات مسی، کاتودی، فباهنر، فامیلی به شدت جذاب. آقای شهبانی توافق نشد، کوبوندن ما رو. چی بخریم؟ صندوق های طلا، فزر، عالی عالی. در شرایطی که ریسک وجود داره باید بیش از 50% پورتفوی شما طلا باشه. طلای چی؟ فزر، صندوق طلا. ریسک خوابید چی؟ از سهم طلاتون کم میکنید، سهامتون رو زیاد میکنید. چه سهامی؟ سهام بانکی، خودرو، قطعات خودرویی، پالایشی، فلز، مسی. تمام. و سیمانی، قطعه به یقین تو پورتفولیوتون سیمانی باشه. چند تا هم سیمان بخرید، چند تا هم. چرا؟ چون جغرافیاشون فرق میکنه و هر کدوم حاشیه سود خودشون رو. خفن ترین سیمانی هم در شرایط فعلی سفارس هست، هلدینگ سه خزر هست، جذاب، باز بشه بخرید، عشق کنید، کم ریسک، ریسک کم. خب اینم از بورس. آقا تو بازار بورس فقط نرو سهام بخر، صندوق هست، صندوق های خفن اهرمی، طلا، سهام مختلف، کالایی داریم، هلدینگ هست. الان بهترین گزینه برای کسی که میخواد تو صنعت فلزات بیاد، یا در واقع آهن بیاد، زنجیره آهن بیاد، نباید بره سهم بخره و معادن بخره. کسی میخواد سیمان بخره، پولش کمه، سفارس بخره، کم ریسکه، عالی و بدونی که ریسک نداره. صنعت رو خریدی، صندوق ها مدیریت میشن و خیلی نوسان‌های بازدهی معقول‌تری دارن. برای کسی که میخواد از یک بازاری سود بگیره، صندوق‌های اهرمی، صندوق‌های بخشی صنعتی، دارایی کم جذابه، صندوق پالایش به شدت جذابه، صندوق سیمانو الان داریم ما. همه صنایعی که در ایران کار میکنن صندوقشون توی بازار فعاله. سیمان، صنعت بانک، مسکن، دارو، همه، فلزات. باید بری یاد بگیری بخری، خودش استراتژی داره، بهت یاد میدن. خب آقا سبد سرمایه گذاری 1404
از دیدگاه آقای شهبازی. بنده میگم اگر توافق حتی اگر بشود یا نشود ولی تاثیر اونقدر هم دعوا نکنن، حتی صندوق بهینه اینه: تا 40% طلا، تا 25% بازار سهام، تا 15% کریپتو و تا 20% دلار. تا داره چه سهامی؟ نری هر سهامی بخری ها. گفتم تکنیک داره، روش داره، ما یاد بگیریم. بخشی رو هم بهت گفتم کریپتو نه هر توکنی، دلیل باید داشته باشی، باید ارزش بلد باشی براش بذاری. صندوق طلا، ببخشید طلا، نه فقط طلای فیزیکی، 40% سرمایت باید طلا باشه. اون 40% خودش 100%، یعنی 20% طلای فیزیکی، 20 تا فلان، 20 تا نقره هم تو این هست. الان به شدت جذابه. ما نرخ اونس جهانی طلا به اونس جهانی نقره در کشورمون به صورت میانگین بین 75 تا 82 بوده. در حال حاضر این نرخ به بالای 100 رسیده. این یعنی اینکه نقره پتانسیل رشد بیشتری از طلا خواهد داشت. پس باید یک بخشی از داراییتون نقره باشه، اما بخشی از اون 40%. دقت کن، این سبد سرمایه عمومی هست اما اسکیلش به سرمایه فرق میکنه. کسی که 1 میلیارد داره با 100 میلیون فرق میکنه دیگه.